7 8 9 10. سلام دوستای عزیز، با امید که همه شما جور صحتمند باشین با اعضای خانوادگیتان. خوش آمدین به برنامه نگینها با من مهناز عالم. بسیار خوشحال هستم که باز هم میمان خانه های شما شدیم. امشب شب 28 ماه مبارک رمضان است. بسیار نزدیک شدیم به عید بخیر. برنامه امروز ما 3 بخش دارد. بخش اول ما راجع به حضرت نوح علیه السلام است، یک قصه‌شم براتون میکنم. بخش دوم ما راجع به یک قصه حضرت شمیل علیه السلام است، شاید نامش هیچ وقت نشنیده باشین. و بخش سوم ما راجع به روز مادر است که روز مادر دین روز بود و میخوایم که اگر چی تیر شده هنوزم تبریکی خداپتم. روز مادر از صمیم قلب به تمام مادران عزیز، مخصوصا مادر جان خودم تبریک میگم. به نام خداوند یکتا برنامه امروز آغاز میکنم. بخش اول ما راجع به حضرت نوح علیه السلام است. خب حضرت نوح علیه السلام یک پیغمبر بود و تقریبا 1000 سال بعد از حضرت آدم علیه السلام تولد شدن. مردم حضرت نوح علیه السلام بت پرست بودن و به خداوند یکتا ایمان نداشتن، بتا را پرستش میکردن. یک رواج داشتن در منطقه خود که وقتی که یک نفر خوب بهشان میمرد، که یک نفر بود که زیاد کمک میکرد مردم و زیاد آدم خوب بود، میگرفتن مجسمه از این نفر جور میکردن و عموما نسلای بعدی وقتی که کلان میشدن فکر میکردن که اون مجسمه را باید از عبادت کنن و اون مجسمه را عبادت میکردن. یک فکر میکردن که یکی از خدایانشان بود. خب خداوند یکتا حضرت نوح علیه السلام روان کرد تا که را برای درست راهنمایی کنن. حضرت نوح علیه السلام بسیار یک مرد با صبر بود و حضرت نوح علیه السلام همیشه وقتی که کوشش میکرد مردم برای درست راهنمایی کنه، همیشه برشان میگفت که اگر کار درست نکنین یک جزا میبینین. و منظورش از این جزا چی بود؟ روز آخرت و روز آخرت، دوزخ، اینی چیزا را میگفت که اگر به خداوند یکتا ایمان نداشته باشین باز عاقبتتان خوب نمی باشه. خب مردم دو تقسیم شدن، به 2 گروه تقسیم شدن. یک گروه که نفرای غریب بود که دید بد نداشتن، قلب پاک داشتن، با گپای حضرت نوح علیه السلام گوش کردن، یکتا پرست شدن. باز گروه نفرای دیگه، گروه دوم از نفرای بسیار پولدار جور شده بود که اون نفرای بسیار قوی بودن و نفرای بسیار قوی بودن که با گپای حضرت نوح علیه السلام گوش نمیکردن. این نفرای پولدار قوی همیشه به حضرت نوح علیه السلام پیشنهاد میکردن که خب امرای ما یک جای شو، ما تو را پولدار میسازیم، این قصه یکتا پرستی را بیخی از بین ببر. اما حضرت نوح علیه السلام همیشه رد میکرد این پیشنهادشانه و میگفت که ما فقط به خداوند یکتا ایمان دارم، نه به پول ضرورت دارم، به هیچ چیز ضرورت ندارم. خب این نفرای پولدار فقط سرشخنده میکردن و میگفتن که تو بسیار احمق هستی که پول انتخاب نمی کنی، قوی بودن و قوت قبول نمی کنی، فقط با خداوند یکتایت ایمان داری. تو با رسول الله علامت امرش گب میزنن، میگفتن که همیشه میگی ما یک جزا میبینیم اگر یک کار درست نکنیم. و میگفتن که خب اینو به خدایت بگو که می جزا را و ما نشان بده تا که ما به گپای تو باور کنیم. حضرت نوح علیه السلام یک گپ برشان گفت که وقتی که خداوند یکتا بخواد که شما یک جزا ببینید، شما نمیتونین که از این جزا فرار کنین و اقسم نیست که به خواست شما خداوند یکتا بر شما جزا بده.
می گپا را برشان گفت و هنوزم به گپایش باور نکردن. و ماها و سالها حضرت نوح علیه السلام کوشش کرد تا که یار برای درست رهنمایی کنه. این نفرای کافر که یکتا پرست نبودن و گپایش گوش نکردن. حضرت نوح علیه السلام زیاد جگرخون شد و یک روز به خداوند یکتا دعا کرد که تمام کافرها از بین برن. برش وای آمد که باید یک کشتی جور کنن. خب با تعداد خارج از نفرای که امرش یک جای بود، امرش وای یک جای شد و یک کشتی جور کردن. اما این کشتی را در جای جور نکردن که اونجا کدام بر بوده باشه یا کدام جای بوده باشه که در کشتی سوار شوند و کشتی ببریشان هر جای. مردم سرشان و اینمی خاطر انتقاد میکرد. یک روز که بسیار باران شدید شروع شد و باران بارید هیچ خلاصی نداشت. حضرت نوح علیه السلام فهمید که این جزای خداوند یکتا بود. وقتی که از داشتش آب برآمد فهمید که این جزای است که خداوند یکتا میخواید به کافرها بده تا که کافرها از بین برن. حضرت نوح علیه السلام به اونم تعداد خود از نفرایی که به گپایش باور میکرد و یکتا پرستا با یک جای شد و را به کشتی سوار کرد و با خود یک جوره از هر حیوان آورد. یک زن یک مرد هر حیوان آورد. کافرها امرش به کشتی سوار نشدن و هنوزم سر حضرت نوح علیه السلام خنده میکردن و رشخند میزدن که تو به جای ازی که خود نجات بدی حیوانها رو نجات بدی. در جمع از این کافرها 2 نفر بسیار نزدیک حضرت نوح علیه السلام بود که زنش و بچهش بود. هرچقدر کوشش کرد تا که واره سوار کنه به کشتی و واره یکتا پرست بسازه و به گپایش گوش نکردن و کافر بودن و رفتن با کافر یک جای شدن و هیچ نتانستن که خدا نجات بدن. کافرها هرچ کوشش کردن که خدا نجات بدن از قدر آب و از سیل نتانستن. با سر کوه بالا شدن اما نتانستن که خدا نجات بدن. یک دم یک موج بسیار کلان آمد و کلشان از بین بود. بالاخره باران کم شد و بالاخره باران استاد شد. دیگر نبارید و کل جای آب خشک شد. این سیل تمام شهر حضرت نوح علیه السلام از بین برد. خانه ها و چیزی که بود نبود از بین برد. حضرت نوح علیه السلام اگرچه که تانست که کافران خود از کافران نجات بده و یکتا پرستای دیگر از سیل نجات بده، هنوزم جگرخون بود از خاطر که زنش و بچیش به گپایش گوش نکردن. خداوند یکتا برش گفت و برش وای آمد که خانواده واقعی کسان هستند که به خداوند یکتا ایمان دارند. نفرایی که خدا میگن که از خانواده است که به خداوند یکتا ایمان ندارن، خانواده واقعی نیست. خب این سیل قسمه که گفتم کل چیز از بین برد، اما یکتا پرستا تانستن که تمام شهر پس منظم کنن و جور کنن، خانه های نو جور کردن و پس اونمو شهر مثل سابق جور کردن. قسم جور کردن که هیچ معلوم نمیشد که کدام سیل شده باشه. وقتی که حضرت نوح علیه السلام آخرین نفسهای خود میکشید، هنوزم به نفری که در دورش بود میگفت که به خداوند یکتا ایمان داشته باشید. این قصه بخش اول ما بود. We're going to talk about Prophet Noah, peace be upon him, and he was one of the prophets. He was born almost 1,000 years after Prophet Adam, peace be upon him, and his people were not very good people. They did not believe in the one and only
Allah subhanahu wa ta'ala, they worshipped idols. When good people died, they had this tradition where they would make a statue of that person. Usually when the children of those people who made that statue would grow up, they would think that that statue was supposed to be worshipped, and they would worship that idol. And they would worship that statue thinking that that statue was one of their gods, when in reality, the statue wasn't one of their gods. Allah subhanahu wa ta'ala sent Prophet Noah, peace be upon him, to guide these people towards the right direction. Prophet Noah, peace be upon him, was a very patient man, and whenever he tried to guide people towards the right path, he would always tell them about the big punishment, that if they do not believe in the one and only Allah subhanahu wa ta'ala, they were going to face a big punishment. People were divided into two groups. The group of people that believed in Prophet Noah, peace be upon him, was mostly made up of very poor people who were very kind-hearted and were not very strong. The second group of people who did not believe in Prophet Noah, peace be upon him, were people who were very rich and strong, and they did not believe in Prophet Noah, peace be upon him. Time and time again, they tried to guide Prophet Noah, peace be upon him, towards the right direction, and they told him to forget about the whole worshiping the right person thing, and they tried to persuade him into becoming one of them by giving him lots of money. They made many offers to him, but he rejected all of the offers and always said that he had faith in the one and only Allah subhanahu wa ta'ala. The rich people always laughed him off and thought that he was very funny because he did not choose money. He didn't want to be strong. He just believed in his one and only God. And the rich people kept on saying, you always say that we're going to face a punishment. Tell your God to bring the punishment to us, so we face the punishment, so we believe in you. Prophet Noah would always tell them that Allah subhanahu wa ta'ala will give you a punishment whenever Allah subhanahu wa ta'ala wants, and once you have to face a punishment, and it is Allah subhanahu wa ta'ala's order, and Allah subhanahu wa ta'ala wants you to face that punishment, you cannot escape from that punishment. He tried to convince people for months and years, but they never listened to him, and they never believed in the one and only Allah subhanahu wa ta'ala, and they would always be guided towards the wrong direction. Prophet Noah, peace be upon him, got very tired and very upset and prayed to Allah subhanahu wa ta'ala that all the people that weren't believers, all of the people that didn't have faith in Allah subhanahu wa ta'ala, he prayed that all of those people would be destroyed and would die. He got an order from Allah subhanahu wa ta'ala to make a boat. So with the small group of people he got together and they all made a boat. The people would laugh at them because they noticed how the boat that they were making was not in a river. They were not making it near a river or a sea or anywhere to actually sail the boat and put the boat so it could take them everywhere. The boat was made on dry land. Allah subhanahu wa ta'ala gave that order, and Prophet Noah made that boat, and suddenly one day it started to rain. And it was raining like it had never rained before. It was raining a lot. And Prophet Noah, peace be upon him, knew that it was Allah subhanahu wa ta'ala's punishment to the misbelievers when he saw that there was water coming out of his oven. He quickly got the small amount of supporters he had and people who had faith in Allah subhanahu wa ta'ala. He got them together and took them into the boat. He also took with him a pair of each animal, a female and a male of each animal, and took them into the boat. Although all of this chaos was happening, the non-believers were still laughing at Prophet Noah, peace be upon him, because they were saying, you're not saving yourself, you're saving animals. What are you doing? Why are you so... This is their opinion, not mine. This is what they said, not me. Why are you so stupid?
this is what they would say to him. Prophet Noah, peace be upon him, had a wife and a son who did not come with him. So his wife and his son were non-believers, and they did not come with him onto the boat. No matter how hard he tried, they did not believe in Allah subhanahu wa ta'ala, and they thought that they could save themselves, and they went with the non-believers. The non-believers tried as hard as they could to save themselves, but they could not. They climbed up mountains, but a big wave of water came and killed them all and destroyed them all. So they were not able to escape the big wave. The waters started to dry up and the raining started to stop. And Prophet Noah, peace be upon him, was able to save the small amount of people who believed in Allah subhanahu wa ta'ala, and was able to save a small amount of the animals, but not the non-believers. Prophet Noah was sad because he lost his wife and his son because of this whole situation that happened and all of this chaos. But Allah subhanahu wa ta'ala told him that his true family members were people who believed in Allah subhanahu wa ta'ala and had faith in Allah subhanahu wa ta'ala. Those who did not have faith in Allah subhanahu wa ta'ala were not his true family. Okay, so that flood ruined their entire city and their entire village. All of the houses were destroyed. Everything was completely destroyed. And so people got together and they started to rebuild the city. And they made new houses and new places and made the city look like it had never looked like before. And it looked like that nothing had happened to that city of theirs. Even during his last breath, Prophet Noah, peace be upon him, told the young children around him and all the people around him to have faith in the one and only Allah. خب یک وقفه کوتاه میگیریم دوستای عزیز و برمیگردیم. برگشتیم از وقفه دوستای عزیز و این بخش ما راجع به چی است؟ یک قصه کوتاه حضرت شمیل علیه السلام. شاید نامش هیچ وقت نشنیده باشین، اما یکی از پیغمبران بود. قصهش براتون میکنم. در وقت حضرت اسرائیل علیه السلام، بنی اسرائیل دشمنای خودش شکست دادن در جنگ. و بنی اسرائیل اگر نمیفهمین که کیا هستن، یک قوم بودن که بعد از حضرت عیسی علیه السلام اینمی نفرایی که در خانوادهش بود به نام بنی اسرائیل شناخته میشد. مثلا بعد از حضرت عیسی حضرت یعقوب بود، بعد از حضرت یعقوب حضرت یوسف علیه السلام، یا کلشان در جمع بنی اسرائیل می آمدن. بنی اسرائیل کسانی که گفتم یک پیروز شدن در یک جنگ و دشمنای خود شکست دادن و این دشمنایشان کی بود؟ فلسطینیا. و وقتی که بنی اسرائیل پیروز شد، یک تعداد کلان از جایداد و زمینهای فلسطینیا را به دست آوردن و در زمین زندگی کردن. فلسطینیای کافر که بتپرست بودن رفتن به شهرهای خرد که باقی مانده بود در فلسطین و تعداد کم از زمین که باقی مانده بود برشان، رفتن در اونجا و زندگی خود ادامه دادن. روز به روز بنی اسرائیل خراب شده رفت، بیراه شده رفت، بتپرست شدن و کارهای بسیار خراب انجام دادن و بسیار نفرای ظالم شدن، کارهای غلط میکردن و خداوند متعال برشان یک جزای خوب کلان داد که دشمنشان که کافرها بوده قوی ساخت و بنی اسرائیل در چندین جنگ شکست دادن، زنایشان و اولادایشان گرفتن و نوکرای خود ساختن و خب یک جزای بسیار کلان
و یک شوک بسیار کلان دید بنی اسرائیل بعد از بیراه شدن. بنی اسرائیل یک باور احمقانه دیگه هم داشت که فکر میکردن که از خاطر در تمام جنگای خود برنده میشن از خاطر که یک قوطی داشتن. یک قوطی داشتن که او را به نام قوطی خوشبختیشان، اون نام سرش مانده بود که فکر میکردن که از خاطر دونمو قوطی همیشه در تمام جنگای خود پیروز میشن. و یک جزای دیگه هم برشون خداوند داد که دشمنا را روان کرد و دشمنا را قوی ساخت و رفتن قوطی را از بنی اسرائیل دزدی کردن. بنی اسرائیل بیخی دیگه باورشان نمیشد، بسیار ترسیده بودند. خداوند یکتا باز هم برای بنی اسرائیل یک چانس داد و پیغمبر روان کرد تا که راهنمایی کنه برای درست. و پیغمبر کی بود؟ حضرت شمیل علیه السلام. حضرت شمیل علیه السلام کوشش کرد تا که بنی اسرائیل یکی ساخت، یک جا ساخت و واره برای درست راهنمایی کرد و واره یک تا پرست ساخت باز هم و از بتپرستی دورشان کرد. حضرت شمیل علیه السلام میخواست که یار زیاد کمک کنه و بنی اسرائیل باز هم پیروز بسازه و جنگ ها را باز هم ببرن و میخواست که بنی اسرائیل کافرها را شکست بده. اما حضرت شمیل علیه السلام بسیار پیر بود. بنی اسرائیل یک فرمایش داد و یک مفکوره خود با حضرت شمیل علیه السلام شریک کردن که گفتن بیا که یک پادشاه در بین خود داشته باشیم. حضرت شمیل علیه السلام به این جگه شد که بنی اسرائیل نمیفهمیدن که یک پیغمبر و اون پیغمبر خداوند یکتا از 1000 تا پادشاه هم که میتونه قوی باشه با کمک خداوند یکتا. به این گپ جگه شد که بنی اسرائیل گپ نمیفهمید. خب حضرت شمیل علیه السلام از خداوند یکتا کمک خواست و خداوند یکتا یک پادشاه را انتخاب کرد و ایکی بود؟ یک کسی بود به نام تولید و تولید یک چوپان بود. حضرت شمیل پیش از این که تولید را ببینه فکر میکرد که بنی اسرائیل نمیتونه که جنگ ببره. چطور؟ از خاطر که بارها بنی اسرائیل نشان داده بود به پیغمبرها و کارای کرده بودن که نشان دادن که بسیار بی‌غیرت هستند. یعنی چندین بار گفتن که ما جنگ میکنیم، ما تا آخرین نفس خود جنگ میکنیم، اما باز وقتای شده بود که ترسیده بودن و فرار کرده بودن از جنگ کردن و شکست قبول کرده بودن. اما این دفعه بنی اسرائیل قسم خوردن به نام خداوند یکتا که می جنگن تا آخرین نفس. خب تولید قسمه که گفتم یک چوپان بود و اون تصادف اون روزی که بنی اسرائیل حضرت شمیل علیه السلام یک ملاقات داشتن، این خر خود گم کرده بود و رفته بود خر خود می پالید که تیر می شد که دید که بنی اسرائیل حضرت شمیل علیه السلام یک جای بودن. حضرت شمیل علیه السلام شناخت و فهمید که او پیغمبر است و به بسیار احترام امرش گپ زد، گفت که ما خر ما گم کردیم. حضرت شمیل علیه السلام تولید شناخت به عنوان کسی که خداوند یکتا انتخاب کرده بود تا که پادشاه شود و برای بنی اسرائیل گفت که خداوند یکتا تولید انتخاب کرده تا که پادشاهتان شود. تولید هم قسم نبود که بسیار یک آدم خراب بوده باشه، بسیار یک آدم فهمیده و لایق بود، اگرچه که چوپان بود و قدر پولدار نبود. خب بنی اسرائیل اول قبول نکردن، بنی اسرائیل شوخ و گپای حضرت شمیل باور نکردن و تولید به عنوان پادشاه قبول نکردن. گفتن که پادشاه باید از بین خود ما باشه.
یعنی اگر پادشاه بنی اسرائیل است باید از خودش هم یکی از بنی اسرائیل باشه. اما و خواست خداوند یکتا را رد کرد. اما خداوند یکتا یک معجزه کرد و 2 فرشته را روان کرد تا کنون قوطی خوشبختیشانه برشان بیاره و بعد از دیدن از اونمو قوطی فهمیدن که اونمو معجزه بود و این خواست خداوند یکتا را باید قبول کنن و خواست خداوند یکتا را قبول کردن و حضرت شمیل علیه السلام بسیار خوش شد و شروع کردن برای درست رفتن و کوشش کردن تا که جنگای آینده را ببرن. خب من قصای دیگر را نمیگم براتون، یک قصه بسیار کوتاه بود. یک گپ دیگه هم براتون میگم دوست عزیز که حضرت شمیل یکی از پیغمبرای بود که امروی حضرت داوود علیه السلام زیاد وقت خود سپری کرد و حضرت داوود علیه السلام از زیاد کمک کرد در وقت پیغمبریش. حضرت شمیل علیه السلام به سن 90 سالگی زندگی خود از دست داد. خب و پات کرد. خب ای بود بخش دوم. We're going to talk about Prophet Shmuel, peace be upon him. During Prophet Israel, peace be upon him, Bani Israel won a war against the Palestinians and the people of Palestine who were idol worshippers, and Bani Israel was able to own a big portion of the Palestinian people's land. And the idol worshippers that were from Palestine went to the smaller cities that were left and continued their idol worshipping there. Day by day, Bani Israel became worse. They started to idol worship. They started to do terrible things. They started to become very bad people and very greedy and rude people. And they believed that they would always win their wars because they had a box that gave them lots of luck, and they had named it the good luck box, the blessed box. And Allah subhanahu wa ta'ala gave them a punishment. And what was the punishment? Allah subhanahu wa ta'ala made their enemies stronger. The non-believers won Bani Israel in multiple wars and in many wars, took their wives and their children and made them their slaves. And Bani Israel was left broken. Prophet Shmuel, peace be upon him, was sent by Allah subhanahu wa ta'ala to guide these people towards the right direction. And after many years, Prophet Shmuel, peace be upon him, was finally able to convince these people to worship the one and only Allah subhanahu wa ta'ala. Prophet Shmuel, peace be upon him, really wanted to help, but he was very old. And the Bani Israel requested to choose a king from them so they could have a king. Prophet Shmuel was sad because the Bani Israel did not understand that a prophet could be stronger than more than thousands of kings with the help of Allah subhanahu wa ta'ala. Prophet Shmuel also thought that they weren't very brave because the Bani Israel had proven multiple times that they were not very brave. They would always promise to fight, but they would never fight when they got very scared. Allah subhanahu wa ta'ala chose Talut, one of the people that lived in that area, to become a king, the king of Bani Israel. Talut was a farmer, as I said, and he was very smart. And what a coincidence that he was looking for his donkey the day that the Bani Israel and Prophet Shmuel, peace be upon him, were talking outside. When he passed, he saw Prophet Shmuel, peace be upon him, and the Bani Israel, and recognized Prophet Shmuel as a prophet of Allah subhanahu wa ta'ala. And Prophet Shmuel, peace be upon him, recognized Talut as the person that was chosen to become the king of Bani Israel. Okay, so Bani Israel did not accept Talut as king, and they said that the king should be one of us, should be a person from the Bani Israel, and they did not accept Allah subhanahu wa ta'ala's order.
And Allah subhanahu wa ta'ala decided to show them a miracle by sending 2 angels to get their blessed box from the non-believers. When they saw that miracle and they saw how that miracle happened, they believed in Prophet Shamil, peace be upon him, and they accepted Allah subhanahu wa ta'ala's order and made Tolud their king. And they started to fight. Prophet Shamil was also one of the prophets who spent lots of time with Prophet Dawood, peace be upon him, and tried to educate Prophet Dawood, peace be upon him. Prophet Shamil, peace be upon him, died at the age of 90 years old. خب به بخش سیوم خود رسیدیم دوستای عزیز و این بخش ما راجع به حقوق مادر. این روز مادر بود، از خاطر میخوایم که بخش روز مادر ما امروز داشته باشم. مادر چی است؟ مادر یعنی فرشته روی زمین. از قدر احترامش کنیم انوزم کم است و حقشان ادوا کردن نمیتونیم. مادر جانای ما شب تا صبح بیدار بودن و همیشه زحمت ما را کشیدن و میکشن. در قرآن گفته شده که بهشت در زیر پای مادر است. خب مادرای ما قسمه که گفتم زیاد زحمت ما را کشیدن و میکشن، چرا که نان خوردن به ما یاد دادن، راه گشتن به ما یاد دادن، گپ زدن به ما یاد دادن و تا آخر عمرایشان و تشویش ما را میکنن. هر چقدر بگویم میشن که تشویش نکنین، تشویش ما را میکنن. اینه که به ما نشان میدن. گفته باشم که مادر پدر دو میوه کم یافته است که اگر از دست بدیمشانه هیچ وقت پس به دست آوردن نمیده. جشن روز مادر وقت بیل الملل بینی کلمه است که زیاد مشکل دارم امرش. بین المللی شد که زیاد مملکت ها شروع کردن به تجلیل کردن از این جشن در سال 1914 و این جشن جهانی شد بعد سال 1914 و به بعد. خب ما یک بخش بگویم یا ما یک گپک کوتاه میخوایم بگویم پیش از که دری خلاص کنم این بخش خدا که امرایتان اگرچه که من مادرم زیاد دوست دارم، من یگان چیزایی است که از کل چیز که زیادتر دوست دارم. من قدر مادرم دوست دارم که هیچ پرسان نکنین، اما چند چیز هست که من زیادتر دوست دارم راجبش. اولش که بسیار دلسوز و مهربان است. هر دفعه که یک غریبه میبینه دلش همیشه میسوزه و برشان کمک میکنه و بسیار مهربان است و این که همیشه کوشش کرده تا که مرا خوش نگاه کنه. دومین چیزی که زیاد راجع به مادرم خوش دارم ایست که بسیار با سلیقه است و بسیار کالای مقبول میپوشه. یک چیزی که راجع به مادر من چطور خوش داشتی میره از خاطر که بسیار خوب یاد داره که هر چیز با یکدیگر یک جا کنه. یعنی وقتی که یک کالا را برام انتخاب میکنن میفهمه که کدام رنگ امرای کدام رنگ میخونه و همیشه زیاد زحمت میکشیدم. سومین چیزش که زیاد خوشم میاد ایست که بسیار منظم است. چطور؟ همیشه میخواد که خانه‌اش پاک صفا باشه و هر روز کوشش میکنه که هر چیز پاک کنه و هر چیز میخواد که بجایش باشه. چهارمین چیزی که زیاد خوش دارم راجع به مادرم ایست که من همیشه به درس تشویق کرده. بعض وقتا مادر و پدرها زیاد مصروف می باشن و نمیتونن که وقت پیدا کنن تا که اولادای خود کمک کنن از نگاه درس چیزا، اما مادر جان من همیشه کوشش کرده که وقت پیدا کنه تا که مرا کمک کنه در درس مکتب و همیشه سر من کار کرده تا که نمره خوب بگیرم در مکتب. آخرین چیزی که امرایتان شریک میسازم، اگرچه که زیاد چیزای دیگه هم است که میخوایم بگویم، میتونم که با ساعتا گپ بزنم، اما این
چیز آخر است که میخوایم بگویم ایست که مادر جانم بسیار با صبر است، بسیار صبر داره. یعنی هرچقدر فشار ببینه، هرچقدر جگرخون شوه با نفرایی که در دورش هست نشان نمیده، از خاطر که نمیخواه که وا جگرخون شوه. خب مادر جانم اگر میبینید این سنه را دوستت دارم و اگر کدام بی‌احترامی و غلطی کردیم مرا ببخش. خب we're going to talk about our mothers now. Mother's Day was yesterday, and I want to say happy Mother's Day to all the mothers out there, especially my lovely mom. But I want to talk about our mothers today because yesterday I didn't have a show, so we're going to talk about it today. What is a mother? A mother is an angel from the heavens, and no matter how much we respect our mothers, it is still not enough, and we cannot complete their rights. In the Quran, it is said that heaven lays beneath the feet of our mothers. Our mothers always work hard for us, and they are still working hard for us. They taught us how to eat and drink and talk and walk, and they have stayed up night and day so that we could sleep peacefully. Till their last breath, they will still stress about us no matter how much we tell them not to stress. Mother's Day became international in the year 1914 after many countries started to celebrate the celebration. I would like to say a few things that I love about my mother. Although there are many things that I love about my mother, I just want to share a few things with you all. The first thing is that she's very kind-hearted and very generous. Whenever she sees someone poor on the streets, she always tries to help them, and she's always tried her best and has made sure to keep me happy. The second thing is that she's very good at matching things. Whenever she chooses an outfit for me, she always chooses colors that match, and she always has such a good presentation, and she's also very, very beautiful. And the third thing is that she is very organized. She always makes sure to keep her house clean and make sure that everything is in the right place. The fourth thing is that she helped me to become very good at school, and she has always persuaded me to do my studies and to always do my homework and always get good marks. Some parents are very busy and they don't have enough time to help their children with schoolwork, but my mother has always made time to help me. And the final thing I love about my mom is that she is very strong. No matter how sad she becomes, no matter how much she faces, no matter how much her heart breaks, she always tries to stay happy, to keep the people that are around her happy. Mama, if you're watching this, I love you, and please forgive me if I've done any mistakes. خب این بود پروگرام امروز ما دوستای عزیز. این پروگرام آخر رمضانی ما بود که واقعا امسال ماه مبارک رمضان به بسیار زودی تیر شد به نظر من. با امید از اینکه برنامه‌های رمضانی خوشتان آمده باشه. من دو قصه پیغمبر امروز کردم از خاطر که آخرین پروگرام رمضانی ما بود. بسیار بسیار خوش شدم که تانستم که فرصت داشته باشم تا که این قسم برنامه ها را تقدیم شما کنم و تشکر از کاکا جانم که من کمک کرد و این فرصت داد تا که من این پروگرام های رمضانی را پیش ببرم. دوستای عزیز، سر از هفته بعد به برنامه های همیشگی خود پس برمیگردیم و به او برنامه های ادامه میتیم و برنامه های ما راجع به چیزایی می باشه که شما را میتونه موفق بسازه در زندگی. بعضی اختراعات را امرایتان شریک میسازم و چیزای دیگه. خب
از سر هفته بعد هم یک هفته دیگه میگم که رسامی‌ها را باز هم شروع میکنیم، که رسامی‌ها را میتونین باز لایک کنین در صفحه فیسبوک اینستاگرام ما. و تشکر بسیار زیاد دوستای عزیز از این که لایک میکنین صفحه فیسبوک نگینها را. با امید از این که با این برنامه خوشتان آمده باشه، لطفاً برنامه نگینها را هر دوشنبه شب ساعت 6 بجه از طریق تلویزیون جهانی امید 24 فراموش نکنید. الله نگهدارتان.